فرمول نویسی تو اکسل همون چیزیه که کاربرای حرفه‌ای رو از بقیه جدا میکنه. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانش میشه. توی این ویدیو قراره که در مورد فرمول نویسی صحبت بکنیم. میدونیم که توابع یکی از مهمترین و پرکاربردترین موضوعاتی هستش که توی اکسل استفاده میشه و یادگیری فرمول نویسی در واقع اولین قدم برای یادگیری توابع هست. بریم و با هم شروع کنیم. این فایلی که اینجا میبینید من توی کانال تلگراممون قرار دادم، میتونید دانلودش کنید تا تمرین‌ها رو روش انجام بدید. برای اینکه با فرمول نویسی آشنا بشیم، توی اولین شیت من علائمی که بسیار پرکاربرد هستند رو براتون نوشتم. علامت جمع و تفریق همون علامت‌هایی هستند که توی ریاضی استفاده میشن. علامت ضرب ستاره است. توی اکسل اگر بخوایم ضرب رو انجام بدیم باید از ستاره استفاده کنیم. علامت تقسیم اسلشه و علامت توان شیفت و عدد 6 هست و پرانتز. اگر من توی این خونه کلیک کنم و فرض کنید تایپ کنم 2 به اضافه 5 اینتر بزنم، هیچ اتفاقی نمیفته، چون این 2 به اضافه 5 رو یک دیتای معمولی میدونه. میبینید که نوع دادش هم جنرال هست. حتی اگه من این رو حالت نامبر یا هر حالت دیگه بذارم، باز همون 2 به اضافه 5 رو داره به ما نشون میده. اگر بخوایم به اکسل بگیم ما قرار یک فرمول تایپ کنیم، باید اول یک مساوی بذاریم و اینجاست که اکسل متوجه میشه این یک نوع عملیات ریاضی هستش. حالا اگر 2 به اضافه 5 رو بنویسم و اینتر بزنم، جوابش رو توی همین سلولی که فرمول رو تایپ کردیم نشون میده و توی نوار فرمولی که نوشته شده، یعنی مساوی 2 به اضافه 5. در مورد تفریق هم همینطوره. باز با مساوی شروع میکنیم. فرض کنید 12 منهای 5. اینتر که میزنیم جواب رو اینجا به ما نشون میده و فرمول داخل نوار فرمول دیده میشه. یا مساوی 5 منهای 12 و جواب این بار منفی هستش. توی ضرب مساوی 2، این دفعه ستاره میذارم، 2 ضرب در 3 و اینتر میزنم، جواب رو نشون میده 6. برای تقسیم مساوی فرض کنید 25 اسلش 5 و اینتر که بزنم جواب رو باز نشون میده. فرض کنید 14 تقسیم بر 3. ببینید الان اینا همه رو حالت جنرال هست، یعنی من نوع داده رو هیچ تغییری ندادم. ولی الان 14 تقسیم بر 3 میبینید که تعداد اعشار زیاد شده. پس من میتونم بیام و از پنل نامبر و از گزینه دیکریز دسیمال استفاده کنم برای اینکه تعداد اعشارش رو کم بکنم. در این حالت میبینید که دیتامون از حالت کلی یا جنرال تبدیل میشه به نامبر. در مورد توان برای اینکه یادآوری کنم، وقتی که مثلا مینویسم 2 به توان 3، یعنی عدد 2 3 بار در خودش ضرب شه، یا 2 به توان 5 یعنی عدد 2 5 بار در خودش ضرب شه و اینتر که بزنم باز جواب رو مشاهده میکنید. پرانتز هم که همون علامت پرانتزه و در واقع به اکسل میگیم اول اون چیزی که داخل پرانتز هست رو انجام بده و بعد عمل بعدی رو انجام بده. مثلا اینجا داریم بهش میگیم اول داخل پرانتز رو جمع کن و بعد ضرب کن. یا اگر که مثلا نوشته باشم 50 ضرب در 2 به اضافه 3، اینجا دارم بهش میگم اول داخل پرانتز رو انجام بده و بعد ضرب کن. خب پرانتز رو اگر بخواید تایپ کنید، شیفت رو باید بگیرید و عدد 0 و عدد 9 روی کیبوردتون. ستاره میشه شیفت و عدد 8 و تقسیم که علامت خود اسلش روی کیبوردتون هست و توان هم همونطور که گفتم شیفت و عدد 6. خب در مورد اولویت این علامت ها از اولویت بالا به اولویت پایین شماره گذاری کردم. یعنی موقع محاسبه اول کدوم یکی از اینها انجام میشه. ببینید اگر من بنویسم مساوی 2 به اضافه 3 ضرب در 5، خب اول اگه
پرانتز باشه داخل پرانتز رو انجام میده. بعد اگه توان باشه میره توان رو انجام میده. ضرب و تقسیم اولویتشون مساویه، هر کدوم که زودتر اومده باشه یعنی سمت چپتر باشه اون رو انجام میده. جمع و تفریق هم مساویه اولویتشون و آخر هستن. باز دوباره بین جمع و تفریق هر کدوم که چپتر باشه اول اون رو انجام میده. خب الان اینجا میبینید که از سمت چپ اگر شروع کنیم خب به اضافه اولویتش آخره، پس اول میاد ضرب انجام میده، یعنی 3 ضرب در 5 انجام میشه 15 و بعد جوابش با 2 جمع میشه که میشه 17. حالا همون فرمول رو فرض کنید من یه بار دیگه بیارم این پایین. این دفعه 2 به اضافه 3 رو بذارم داخل پرانتز، یعنی دارم اولویت این ور رو میبرم بالا، یعنی میگم اول داخل پرانتز رو انجام بده و بعد عملیات ضرب رو. پس 3 به اضافه 2 میشه 5 5 تا میشه 25 تا. پس این ترتیب هم تو ذهنتون بمونه. توی شیت بعدی در مورد آدرس‌دهی نسبی میخوایم صحبت کنیم. یه جدول اینجا من آماده کردم. فرض کنید که یک سری کالا داریم که قیمت تکی اونها مشخصه، تعداد کالایی که خریدیم هم مشخصه، میخوایم قیمت کل رو حساب کنیم. ببینید من دیگه نمیام اینجا بنویسم مساوی 350,000 بعد ستاره بذارم و عدد 8. میام بعد از اینکه مساوی رو گذاشتم تو خونه قیمت واحد کلیک میکنم، آدرسشون اینجا به من نشون میده، یعنی خونه B2. ستاره رو میذارم و روی تعداد کلیک میکنم، باز آدرسشون نشون میده، خونه C2. به این میگیم آدرس دهی نسبی. چرا؟ چون که الان اینتر که بزنم جواب محاسبه میشه و اگر که دقت کنید یه مربع کوچیک این پایین هست توی این سلول که کلیک میکنیم، به این میگیم فیل هندل، یعنی دستگیری که کار پر کردن بقیه سلول ها رو انجام میده. اگر موس رو بیارم روش یک علامت به اضافه ظاهر میشه و وقتی دبل کلیک میکنم تا انتها محاسبه میشه. یا میتونم یه کار دیگه بکنم، بعد از اینکه موس رو روش قرار دادم درگ کنم و بکشم تا پایین. خب الان به نوار فرمول اگر نگاه بکنید، خونه اول رو که خودم تایپ کردم B2 ضرب در C2، ولی اگر بیام یه خونه پایین تر آدرسش عوض میشه B3 ضرب در C3. یعنی خود اکسل متوجه میشه که من الان باید تعداد و قیمت رو که ضرب میکنم توی ردیف بعدی این کار رو انجام بدم. باز اگه یه خونه بیام پایین تر تبدیل شده به B4 ضرب در C4 و بعدی هم B5 ضرب در C5. این آدرس دهی نسبی هست. حالا بیاین تخفیف رو حساب کنیم. مساوی روی قیمت کل میخوایم 15% تخفیف حساب کنیم. پس تو خونه قیمت کل کلیک میکنیم، دوباره علامت ستاره میذاریم برای ضرب. حالا من 15 رو مینویسم، شیفت و عدد 5 که علامت درصد هستش روی کیبورد. الان بهش گفتم خونه D2 هرچی که توش هست ضرب در 15% کن. 15% این قیمت کل رو حساب میکنه و میگه چقدر میشه. 420,000 15% این قیمت کل هست. دوباره دبل کلیکش میکنم تا پایین. این قسمت عددش نشون داده نمیشه. به این معنی هست که عدد بزرگتر بوده و داخل سلول جا نشده. کافیه که اینجا دبل کلیک کنم تا این عدد هم نمایش داده بشه. الان مجدد من از بالا کلیک میکنم تا پایین و شما نوار فرمول رو ببینید. اولی D2 ضرب در 15%، میام پایین D3 ضرب در 15%، D4، D5. پس اینم یک مدل آدرس دهی نسبیه که یکی از خونه ها داره ضرب در یه عدد ثابت میشه. مالیات هم دقیقا مثل تخفیفه. دوباره قیمت کل ضرب در فرض کنید که 9%. اینتر و باز تا پایین درنگش میکنم. حالا قیمت کل بعد از تخفیف و مالیات اگر بخواد محاسبه بشه دوباره مساوی میذارم، قیمت کل رو انتخاب میکنم، تخفیف باید ازش کم بشه پس علامت منها رو میذارم، تخفیف رو انتخاب میکنم، مالیات باید بهش اضافه بشه پس جمع میکنم و مالیات رو میذارم. اینتر که بزنم قیمتی که باید پرداخت کنیم محاسبه میشه. اینجا دبل کلیک میکنم، بقیه سلول ها هم محاسبه میشه و باز میبینید که D2, E2, F2 و بقیه همینطور که میان پایین عدد 3, عدد 4 و عدد 5. این میشه
میشه بحث آدرس‌دهی نسبی. توی شیت بعدی میخوایم در مورد آدرس‌دهی مطلق صحبت کنیم. فرض کنید که دوباره همون بحث فاکتورمون هست. دیگه راجع به قیمت کل رو اینها نمیخوایم صحبت کنیم، فقط قسمت تخفیفش رو با هم صحبت کنیم. اومدیم گفتیم اگر دانشجو بود 25% تخفیف براش محاسبه کن، اگر فارغ التحصیل بود 10% تخفیف محاسبه کن. خب توی خونه تخفیف من میخوام محاسبه کنم. جدول اول برای دانشجو، جدول دوم برای فارغ التحصیل. خب مجدد مساوی رو کلیک میکنم. الان برای که تخفیف رو حساب کنم ما میبینیم که یه ستون کمتر از قبل داریم، یعنی قیمت کل رو اینجا ننوشتیم. پس همینجا باید قیمت کل رو حساب کنیم و بعد ضرب در تخفیفمون کنیم. یعنی بگیم اول قیمت یه دونه کالا ضرب در تعداد کالا که این قیمت کل محاسبه بشه. حالا همینجا میخوایم ضرب در تخفیفش بکنیم. ضرب در این عدد 25% که اینجا نوشتیم. یعنی دیگه نیومدم 25% رو بنویسم دستی. اینجا چون عددش رو نوشتیم اینجا کلیک کردم. خب حالا اینتر میزنم و میام اینجا دبل کلیک میکنم تا پایین. چه اتفاقی افتاد؟ خونه های بعدی محاسبه نشد و انگار که صفر گذاشته. چرا؟ چون بعدی رو که کلیک کنم نوشته C3 ضرب در D3 ضرب در خونه G3 که خونه G3 میشه اینجا. هیچ چیزی داخلش نیست دیگه، صفره. بعدی آخرین گزینه شده G4 اومده پایین. دوباره بعدی اومده خونه G5، یعنی همون آدرس‌دهی نسبی داره توش اتفاق میفته. همه سلول ها به ترتیب میاد پایین و خب اینجا دیگه ما نمیخوایم نسبی باشه، یعنی میخوایم این عددی که داخل خونه G5 نوشته شده ثابت بمونه. بنابراین یه مفهومی اینجا مطرح میشه به اسم آدرس‌دهی مطلق. آدرس‌دهی مطلق یعنی آدرس اون خونه تو تمام فرمول ها ثابت بمونه. برای اینکه ما این رو به اکسل بگیم، بعد از اینکه فرمولمون رو نوشتیم روی اون خونه ای که میخوایم ثابت بمونه آدرسش کلیک میکنیم و از کیبورد کلید F4 رو میزنیم. یه علامت دلار هم قبل از G و هم قبل از 2 اضافه شد. این مفهومش اینه که خونه G2 برای همیشه ثابت باقی بمونه و تغییر نکنه. مطلقه، آدرسش مطلقه. اما C2 و D2 که این علامت رو ندارن اینا نسبی هن و تغییر میکنن. حالا اینتر میزنم تا انتها ادامه میدم. ببینید یکی یکی خونه ها توی نوار فرمول دقت کنید. C3 D3 ولی G2 ثابت مونده. بعدی C4 D4 ولی G2 ثابت مونده. آخری هم همینطور. C5 و D5 ولی G2 ثابت مونده. خب حالا برای جدول بعدی هم روش همونه، هیچ فرقی نداره. مساوی قیمت واحد ضرب در تعداد ضرب در تخفیف و اینجا تخفیف رو دوباره یه F4 میزنم که H2 مطلق بشه، اینتر و دبل کلیک میکنم که تا آخر محاسبه بشه و میبینید که C8 D8 H2 C9 D9 H2 همینطور تا پایین که میایم H2 ثابت مونده. برای یک نکته پایانی در مورد آدرس‌دهی مطلق بگم، شیت بعدی رو هم با هم چک میکنیم. توی این جدول من اومدم و تخفیف رو کنار هم نوشتم، یعنی توی شیت قبلی جدول دانشجو و جدول فارغ التحصیل رو جدا کرده بودم، اما اینجا اومدم یک جدول کلی کشیدم. 2 تا ستون داریم، یکی تخفیف برای دانشجویان، یکی تخفیف برای فارغ التحصیلان. فرض کنید که یک بار دیگه اون مراحلی که انجام دادیم رو اینجا تکرار میکنیم. یعنی برای تخفیف مخصوص دانشجویان قیمت واحد ضرب در تعداد ضرب در تخفیف برای دانشجویان که میشه G2 F4 هم میزنیم که علامت دلار ظاهر شه. اینتر و این تا انتها میاد. خب حالا اگر که میدونیم که تا پایین دیگه همه نسبی هم، فقط G2 مطلقه و ثابته. اگر من این رو به سمت چپ درگ کنم چه اتفاقی میفته؟ ببینید اومده
چون من به سمت چپ درنگ کردم، پس اون حالت نسبی رو همه سلول ها رو یکی یه دونه برده سمت چپ. یعنی ما خونه B2 ضرب در C2 بودیم، اینجا اومده B رو یه دونه برده چپ شده C و C رو یکی برده چپ شده D2 و خب G2 ثابت مونده. اینجا الان میبینیم که خب اشتباهه. یعنی نکته اول اینه که اگر ما قراره که به سمت پایین درنگ کنیم، خب درسته، چون سلول ها B و C ستون داره ثابت میمونه، مشکلی پیش نمیاد. ولی وقتی که به سمت چپ یا به سمت راست میخوایم درنگ کنیم، اینجا پس باید براش تعیین کنیم که ستون B و ستون C ثابت بمونه، فقط عدداش بشه مثلا 2 3 4. پس اولین تغییری که باید اینجا اعمال کنیم توی این خونه اینه که برای B به تنهایی $1 بذارم، برای C هم به تنهایی $1 بذارم. اینجا دیگه F4 رو نمیزنم، همون علامت دلار رو برای B و C اضافه میکنم. عدد 2 برای هیچ کدوم $1 نداره. چرا؟ چون باید 2 نسبی باشه، یعنی بعد بشه 3 بعد بشه 4. حالا اینتر میزنم و تا انتها این رو اگر ادامه بدم هیچ فرقی نمیکنه، چون در حالت قبلی مشکلی نداشتیم. ما زمانی مشکل پیش می آمد که میخواستیم درگ کنیم به سمت چپ. حالا اگر الان نگاه کنید، اینجا B درسته، یعنی همون قیمت، C هم درسته، پس اولین مشکلش رو برطرف کردیم. ولی خونه G2 درست نیست، چون که تخفیف برای دانشجویان رو باز داره نشون میده. خب ما از اول خونه G2 رو هم برای G و هم برای عدد 2 علامت $1 گذاشته بودیم، یعنی کاملا مطلقه و هیچ وقت G2 تغییر نمیکنه، همیشه ثابته. چیکار میکنیم؟ این دفعه $G رو برمیداریم و فقط برای عدد 2 میذاریم بمونه. و الان یعنی در واقع داریم بهش میگیم که اگر من به سمت پایین کشیدم، این خونه G2 تغییر نکنه، ولی اگر به سمت چپ و راست بکشم G تغییر میکنه. اینتر میزنم و حالا یک بار دیگه اینو به سمت چپ میکشم. الان ببینید چه اتفاقی افتاد. سلول B2 ضرب در سلول C2 تا اینجاش درسته، اما اونجا که G بود، چون G مطلق نبود، فقط عدد 2 مطلق بود، پس G تبدیل شد به H. چون کشیدیم سمت چپ این تغییر کرد. حالا اینتر میزنم، اینجا دبل کلیک میکنم، یکی یکی میام پایین، ببینید چه اتفاقی میفته. اینجا B2 C2، یعنی بیا داره ثابت میمونه، سیاه هم داره ثابت میمونه، عدد 2 ولی قرار نیست ثابت بمونه. توی خونه بعدی این 2 تا 2 باید بشه 3. این بر برعکسه، 2 باید ثابت بمونه، H هم که داره میاد پایین دیگه، هیچ فرقی نمیکنه، یعنی تو همون خونه H باقی میمونه. خب پس حالا بعدی رو نگاه کنید. B3 C3 H2 ثابته، B4 C4 H2، B5 C5 و H5. پس در این حالت هم باز ما داریم آدرسدهی مطلق انجام میدیم، ولی دیگه مطلق کامل نیست. یعنی چون نیازه که درگ کنیم به سمت چپ یا به سمت راست، ممکنه که لازم باشه فقط یکی از مؤلفه های اون آدرس رو مطلق کنیم، یا عددش رو به تنهایی مطلق کنیم، یا فقط نام ستون رو مطلق کنیم. خب نکته آخر رو اگر بخوام بهتون بگم، زمانی که یک آدرسی رو میخواین مطلق کنین، گفتیم که کافیه که روش حالا یا اولش یا آخرش یا حتی بین حرف و عدد موستون رو قرار بدید و F4 رو بزنید. اگر همینجا بلا فاصله یه F4 دیگه بزنید، دلار حروف برداشته میشه و فقط دلار عدد میمونه. یه بار دیگه بزنید، دلار برای عدد برداشته میشه و برای حرف باقی میمونه، و دوباره اگه بزنید کلا برداشته میشه. برای بار بعدی بزنید مجدد برای هر دوتا اضافه میکنه. اگر هم بخواید دستی $، بزنید که شیفت رو میگیرید با عدد 4. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید و دیگه از این به بعد آدرسدهی نسبی و آدرسدهی مطلق براتون سخت نباشه. حتما فایل اکسل این جلسه رو از کانال تلگراممون دانلود کنید و تمرین کنید، چون ویدیوی جلسه بعدی شروع دوره آموزش توابع در اکسل هست. لطفا ویدیو رو لایک کنید. اگر تا حالا کانالمون رو سابسکرایب نکردین، لطفا ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. خدا نگهدار.